با سلام، آدریان هستم. به آشپزخونه من خوش اومدین. امروز میخوایم با هم سوهان کنجدی درست کنیم. مواد اولیه: کنجد 150 گرم، شکر 100 گرم، کره 10 گرم، وانیل 1/8 قاشق چایخوری، گردوی ریز شده 5 عدد. کنجدی که داریم رو داخل تاوه‌ای میریزیم، روی حرارت میذاریم تاوه رو. کنجد رو روی حرارت گذاشتین، حتما کنجد رو هم بزنید و موقعی که بوی کنجد در اومد شعله گاز رو خاموش میکنیم. به همین مقداری که رنگ کنجدمون عوض بشه کافیه. قابلمه ای رو در نظر میگیریم و شکری که داشتیم رو انتقال میدیم به این قابلمه. شعله گاز رو کم میکنیم و قابلمه رو قرارش میدیم روی شعله گاز. زمانی که شکر رو روی حرارت قرار میدین به هیچ عنوان نباید شکر رو هم بزنید. بعد از اینکه شکر کمی آب شد، با تکون دادن قابلمه مابقی شکر رو با شکر آب شده مخلوط کنید و اجازه بدین کامل شکر ذوب بشه. زمانی که نصف شکرمون ذوب شد، مقدار کره‌ای که داشتیم رو توی این مرحله اضافه می‌تونید به کمک قاشق چوبی به آرومی شکر و کره رو با هم مخلوط کنید. کره و شکر کاملا با هم مخلوط شد. گردو رو هم اضافه این مواد می‌کنیم. تو این مرحله وانیل رو هم اضافه می‌کنیم و مواد رو با هم مخلوط می‌کنیم. وقتی شکر کاملا ذوب شد، وقت اضافه کردن کنجدای بودادمونه. موقعی که کنجد رو اضافه می‌کنید، مواد به خاطر سردی کنجد امکان داره در ابتدا مواد سفت شه. به هم زدن ادامه بدین تا مواد کمی نرم شه. بعد از این زمان زیر شعله گاز رو خاموش می‌کنیم و ادامه کار رو با هم می‌بینیم. یه طرف کاغذ روغنی رو چرب کنید. مواد تا زمانی که داغه انتقالش میدیم به کاغذ روغنی و به کمک وردنه یا یه وسیله سوهان کنجدیمون رو تا نرمه کامل باز میکنیم. به قطر نیم سانتیمتر سوهانمون رو کامل باز میکنیم. اگر وردنه کوچیک داشته باشین تو این مرحله خیلی به کارتون میاد و راحت میتونید این سوهان کنجدی رو باز کنید. آرومی خطایی رو ایجاد میکنیم روی سوهان و اجازه میدیم کامل سوهان سرد بشه. و بعد از اینکه این سوهان کاملا سرد شد، این تیکه ها رو جدا میکنیم. این کارا رو انجام میدم و در آخر ادامه رو با هم میبینیم. سوهان کنجدی ما حاضر شد. مثل همیشه تقدیم شما. زمانی که کنجد رو به شکر اضافه میکنین اجازه بدین حدود 3 تا 5 دقیقه با حرارت ملایم کنجدا با مایع شکرمون کاملا مخلوط شه. بعد از این زمان انتقالش بدین به کاغذ روغنی. اگر کاغذ روغنی هم در دسترس نداشتین میتونین یه سینی فلزی یا سینی کریستالی رو چرب کنید و انتقالش بدین به ظرف مورد نظرتون. دقت داشته باشین زمانی که شکر رو میخواین ذوب کنید حرارت باید کم باشه تا مزه سوهان کنجدیتون بوسوختگی نده. مرسی که تا به اینجا بیننده برنامه بودین. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.